شخصیت ناصرالدین شاه در تاریخ معاصر ایران حسابی مهم و حتی عجیبه. شاید یه بخش از موضوع با عادات این شاه قاجار مربوط باشه. فکر کنم شنیده باشید که ناصرالدین شاه به دو چیز بیش از همه موارد اهمیت میده. یکی ارتباطش با زنان و یکی دیگه هم خورد و خوراک و شکار رفتن. ناصرالدین شاه در میان زنان خودش احساس آرامش و حتی راحتی داشته، اونچنان که خیلی از امورات کشور رو در زمانی که در کنار زنان خودش بوده مینوشته و حل و فصل بود. همین موضوع هم دربار شاه رو برای جاسوسی از شاه به وسیله زنان ناصرالدین شاه خیلی نزدیک کرده بود و عملا زنان ناصرالدین شاه خیلی نقش مهمی در دوران 50 ساله سلطنتش داشت. ناصرالدین شاه که قبل از رسیدن به سلطنت ناصرالدین میرزا نام داشته، در زمان سلطنت به قبله عالم و سلطان صاحب قران هم معروف میشه که پس از مرگش هم به شاه شهید شهره میشه. ایشون چهارمین شاه قاجار هست. به خاطر نزدیک به 50 سال سلطنت به خودش لقب سلطان صاحب قران میده. البته بد نیست بدونید که اولین پادشاهی هم هست که خاطرات خودش رو مینوشته و دستی در ستون نویسی نشریات هم داشت. حتی اولین شاه فرنگ رفته و آخرین شاه با حکومت مطلقه است، چرا که ناصرالدین شاه بود که برای کمتر کردن اختیارات وزرای اعظم خودش تصمیم گرفت به تقلید از فرنگ شورایی به نام شورای دولت متشکل از 4 وزیر که منتصب خودشون بودن ایجاد کنه و عملا ایران رو با موضوع مشروطیت و پارلمان و کمتر کردن اختیار شاه عجین. آقا محمد خان که بعد از پیروزی بر زندیه و طایفه‌های دیگه از اختلاف بین دو تا طایفه خودش از طایفه‌های قاجار اطلاع داشته، تصمیم میگیره که سلطنت رو بین این دو تا طایفه ایل در چرخش بذاره. به همین خاطر محمد شاه پدر ناصرالدین شاه و مادرش مهدالاولیا از طایفه رقیب آقا محمد خان به کوشش فتحعلی شاه با همدیگه ازدواج میکنن و فرزندشون جزو انتخاب اصلی ولیعهدی بود. محمد شاه پدر ناصرالدین شاه علیرغم شاه شدنش بیشتر سردار جنگ بوده و ناصرالدین شاه از 5 سالگی زمانی که پدرش در خراسان در حال جنگ با قبایل سنی بوده به عنوان ولیعهد معرفی میشه. البته محمد شاه بچهای دیگه هم داشتن که همگیشون توی بچگی به جز ناصرالدین شاه و خواهرش ملک النساء خانم که بعدها همسر امیرکبیر میشه همه میمیرن. توی 8 سالگی اولین مأموریت ولیعهدی خودش رو با رسوندن فرمان تهنیت پدرش به نیکولای اول روس انجام میده که باز روایت هست که اونجا نیکولای اول ناصرالدین شاه 8 ساله رو روی پای خودش میشونه و به نشانه محبت انگشتر الماس خودش رو به ایشون میده. ناصرالدین شاه توی 13 سالگی با دخترعموی محمد شاه به نام گلین خانم که 14 سالش بوده ازدواج میکنه و با این کار عملاً بلوغ خودش رو برای گرفتن سلطنت تثبیت میکنه، چون مخالفانی داشته که به خاطر سن کم ناصرالدین شاه میگفتن نمیتونه پادشاهی رو دستش بگیره. جالبه بدونید از 15 سالگی امورات مملکتی مثل حاکمیت آذربایجان رو بهش میدن و تقریبا توی 16 سالگی محمد علی باب رهبر فرقه باب رو با امیرکبیر در تبریز محاکمه و دستور اعدام میده. داستان شاه شدن ناصرالدین شاه هم جالبه. زمان به سلطنت رسیدن ایشون محمد شاه به خاطر بیماری نقرس در 41 سالگی میمیره و همه کشور آشوب میشه. این اتفاق تو سال 1227 شمسی هست. مادرش مهدالاولیا اختیار امور رو به دستش میگیره و همه آشوب‌ها رو آروم میده. عملاً 45 روز حاکم ایران میشه. در همین زمان امیرکبیر که وزیر بوده ناصرالدین شاه رو از آذربایجان به تهران میاره و به تخت سلطنت میشه و به خود امیرکبیر هم لقب اتابک اعظم میده. البته نقش مادر ناصرالدین شاه به همین جا ختم نمیشه و بعدها توی کشتن امیرکبیر هم به تحریک مادر و به دستور ناصرالدین شاه اتفاق میفته که از دلایلش هم مخالفت‌های امیرکبیر با بعضی از تصمیمات درباری و قدرت گرفتن بیشتر صدر اعظم. درست 13 روز قبل از تأسیس دارالفنون امیرکبیر توی کاشان به قتل میرسه و خیلی از کارهایی که در زمان ناصرالدین شاه در جهت رشد کشور پایه‌گذاری میکنه در ظاهر باقی میمونه و عملاً نتیجه موثری ازشون بر
نمی. ناصرالدین شاه در زمان حیات خودش بیش از 85 زن عقدی و صیغه داشته. همچنین 42 تا فرزند داشته که 14 تایی از اونها در کودکی از بین میرن. ناصرالدین شاه با زنانش داستانهای زیادی داره، اما از 5 زن عقدی شاه فقط یکیشون شاهزاده نبوده که فکر کنم داستانش رو شنیدید. جیران یا فروغ السلطنه دختر باغبانی از تجریش بوده که به علاقه به شکار و حاضر جوابیش توی یکی از شکارهای ناصرالدین شاه عقل و هوش شاه رو میبره و اون رو سوگلی میکنه. البته بعد از مرگ 2 فرزند جیران که با هزار نیرنگ و فشار مادر ناصرالدین شاه به خاطر ولیعهد شدن یکی از پسرهای جیران اتفاق میفته که مرگشون هم مشکوک بوده، بعد از مدتی جیران هم میمیره و بعدها باز ناصرالدین شاه به سوگ جیران زنان دیگه‌ای رو هم وارد امورات درباری میکنه. مثلا انیس‌الدوله رو توی یکی از سفرهای شکارش در حال چوپانی با شیرین زبانی که داشته دل ناصرالدین شاه رو مجذوب میکنه و چون سوگلی قبلی شاه جیران هم فوت شده بوده به کاخ میارتش و تمام خونه و اساس جیران رو بهش میده و به خاطر سرزبون توانای ایشون کارهای اداری رو به ایشون میسپاره و البته تنازنی از شاه میشه که باهاش هم به فرنگ هم میره. البته شباهت‌های جیران در یکی دیگه از زنان ناصرالدین شاه به نام امین اقدس هم عامل وصلت شاه با یه دختر عادی و غیر شاهزاده میشه. ناصرالدین شاه امین اقدس رو در یکی از سفرهاش از روسای گرروز میخره که خیلی اتفاقا رقیب قدری برای سوگلی اون زمان شاه انیس‌الدوله محسوب میشه. به خاطر سوگلی شدن امین اقدس اختیار خزانه‌داری شاه رو بهش میسپاره، به حسابی پیش شاه عزیز، طوری که بعدها که نابینا میشه اون رو برای درمان به تنهایی به اتریش میفرسته که برای همین موضوع هم ناصرالدین شاه کلی حرف و حدیث میشینه. در آخر هم امین اقدس بدون درمان به ایران برمیگره و بعد مدتی فوت میشه. توی همین حین بیماری امین اقدس ناصرالدین شاه دلبسته دختر باغبان خانه امین اقدس میشه. خودش دلیل دلبستگیش رو شباهت چشمانش به جیران نسبت میده و همین دلیل بعد این مدتی هم دختر باغبانباشی اشپونازی که توی نزدیکی با شاه میکنه با خواهر دختر باغبانباشی ماه رخسار ارتباط میگیره. عملا ناصرالدین شاه تو اواخر عمرش امورات مملکت رو بیخیال میشه و بیشتر به اندرونی خودش میپره. ناصرالدین شاه به زبانهای فارسی، عربی، ترکی و انگلیسی و فرانسوی مسلط بوده. تو زمینه اعتقادی هم آدم بیشتر اهل خرافه‌ای بوده تا یک انسان معتقد و اولین و آخرین مشاورش بیشتر منجمش بود. بعد از سوء قصد اولی که بهش میشه به تحریک مادرش که میگه وزیرش آقاخان نوری توی اون دخالت داشته، آقاخان نوری رو مجبور میکنه برای اثبات بیگناهیش به انتقام شاه خیلی از طرفداران بابیت در ایران رو اعدام کنه، چون نقل بوده که این سوء قصد از جانب بابیان اتفاق افتاد. قتل عام بابیان توی همین زمان آقاخان نوری انجام میشه، اما درست 7 سال بعد زمانی که ناصرالدین شاه به گفته خیلی از مورخین با توطئه میرزا عطابک وزیر اعظم اون زمان ناصرالدین شاه که از مخبرین خودش شنیده بوده شاه قصد داره اون رو به قتل برسونه، به شاه پیشنهاد میده که برای جشن 50 سالگی سلطنت در حرم شاه عبدالعظیم ری در ملأ عام بین مردم حضور داشته باشه. در همین زمان میرزا رضا کرمانی که از شاگردان سید جمال الدین اسدآبادی بوده که بعدها در ویدیو دیگه‌ای به اون خواهیم پرداخت، اون رو ترور میکنه و ناصرالدین شاه رو طی مراسمی توی شهر ری به خاک میسپاره. ناصرالدین شاه یک سنگ قبر خیلی زینتی داره که 7 تن وزنشه. در زمان انقلاب 57 که خیلی از انقلابیون میخواستن قبرستان رضا شاه و دیگر شاهان رو تخریب کنن، با وساطت عده‌ای اون سنگ قبر رو به کاخ گلستان میتونن انتقال بدن. این یک گوشه ای از زندگی ناصرالدین شاه، شاهی که عملاً پایه‌گذار شرایط انقلاب مشروطه در داخل ایران بوده و مشروطیت داخل ایران بوده بود که در خدمت شما بود. تا ویدیوی بعد بدرود.